کلم سوخاری رو هر کی خورده پسندیده، چون یکی از خوشمزه ترین سوخاری است. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. داخل قابلمه آب جوش یک قاشق غذاخوری نمک بریزید. 250 گرم گل کلم بریزید و اجازه بدید 2-3 دقیقه بجوشه. از داخل آب خارج کنید. آیا میدونستید که با سابسکرایب تک تک شما عزیزان ما انرژی بیشتری برای تولید آموزش ها میگیریم؟ داخل یه ظرف 1/4 پیمانه آرد سفید، 1/4 پیمانه آرد برنج، 1/4 پیمانه نشاسته ذرت، 1 قاشق چایخوری سیر له شده، نصف قاشق چایخوری فلفل قرمز، زردچوبه، پودر تخم گشنیز، پودر زیره و 1 قاشق چایخوری نمک، 2 قاشق غذاخوری سس کچاپ، 2 قاشق غذاخوری گشنیز تازه یا خشک. 1/4 پیمانه آب بریزید و مخلوط کنید. موادی که درست کردین رو روی گل کلم ها بریزید. با دست همه جای کلم ها رو به مواد آغشته کنید. داخل پودر سوخاری بغلتونید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. داخل روغن داغ با حرارت متوسط بچینید. برگردونید تا طرف دیگرش هم برشته بشه. با سس سرو کنید. طعم فوق‌العاده خوب و دلچسبی داره و یه فست‌فود مقوی هم واسه بچه‌هاست. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.